دوستان عزیز السلام علیکم، شما را خوش آمدید میگم یک بار دیگه به آشپزخانه نوری علی. اولتر از همه تشکر میکنم از ایمیلای مقبولی که با من میکنین، چینل من را سابسکرایب میکنین، لایک میکنین و کامنت میمونین و من همیشه ایمیلای شما رو میخوانم، کامنت شما رو میخوانم و جواب میدم و تشکر از اینکه من را سپورت میکنین. امروز با یک رسیپی جدید در خدمت شما هستم که این غذایی که من امروز بر شما پخته میکنم این از منطقه یا از ولایت پروان وطن عزیز ما شماست که مردم عزیز پروانی غذا را همیشه پخته میکنن که عبارت از غذا نامش به نام کوچک است. بر پخته کردن غذای کوچک به چیزایی که ما ضرورت داریم ما بر شما به معرفی میگیرم که عبارت از گندم است. گندم ما تقریبا یک گلاس گندم گرفتیم و شوی را ما تر کردیم تا حالا. یک گلاس لوبیای سرخ است، یک گلاس لوبیای سفید است و غذای کوچک پخته میشه همراه پاچه، البته پاچه گاو است که این غذا باید همراه از پاچه پخته شود و چیزایی که چیزای موادای خشک که اینجا دارم: زردچوبه، مرچ خشک تند، مرچ سیاه، نمک، گشنیز خشک، یک قاشق کلان زنجفیل و سیر تازه. همچنان ما با پخته کردن از این غذا ضرورت داریم به بانجان رومی، پیاز و مرچ تازه. دیگه در سر گاز ماندیم و تقریبا 4 قاشق تمخوری روغن انداختیم. روغن نال سرخ شد و این پیازایی که ما در نظر گرفتیم اینجا توته کرده در بینش مندازم تا یک کمک پیاز پخته شود. پیاز تقریبا برای 2 دقیقه یا 3 دقیقه میمانم که تا خوب نرم شود و رنگ پیاز تغییر کنه. پیاز گلابی شد. حالا من یک قاشق سیر رو با زنجفیل که دارم میرم روش مندازم و برای 1 دقیقه میمانم که تا پیاز و سیر و زنجفیل تازه خوب به هم سرخ شود. وقت رسیده که من بانجان تازه رو سرش مندازم و تقریبا به مدت 5 دقیقه میمانم که تا بانجان همراه سیر و پیاز خوب لواب شود و بعد از او مسالای خشک کرده‌اش اضافه میکنم. اینال من همین مرچ تازه دارم در سرش مندازم. بازم تقریبا به مدت 2 دقیقه که دیگه میمانم تا خوب بانجان خود لواب بسازم. حالا وقت رسیده که من همین مساله بابو که در نظر دارم مندازم: گشنیز خشک پودر شده 1 قاشق چایخوری، مرچ سیاه نیم قاشق چایخوری، پودر مرچ تند 1 قاشق چایخوری، البته این غذا بسیار تند و تیز است. زردچوبه 1 قاشق چایخوری و نمک به قدر ضرورت. نمک ما کم اندازم به خاطر که در پاچه ما نمک انداختیم، فقط در 1 قاشق چایخوری نمک اندازم. اگر ضرورت شد باز دوباره. دوستای عزیز، لواب بالکل مکمل آماده است. حالا وقت است که ما امی آوا که جوش دادیم تقریبا 8-9 گلاس آوا در بین از لواب خود مندازم. اینال امی لوبیای سرخ و لوبیای سفیده در بین آوا انداخته یک بخار میتم که اینا نرم شوه و بعد از او مسالای دیگه خودم اندازم. سر دیگه بسته کرده تقریبا به مدت 10 دقیقه میمانم که تا بخار بگیره. دوستای عزیز، من دیگه لوبیا و نخود در بین هم سوپ جور کرده و انداختم و مدت 10 دقیقه میمانم تا خوب جوش بخوره. و از این فاصله استفاده کرده میخوایم که گندم را که من شوتر کرده بودم از ماشین بکشم، به خاطر گندم درست است تا اینکه خوبتر پخته شود. گندم در ماشین انداختم. البته باید بگویم که گندم زیاد میده نمیکنه، فقط یک کمک جوکویش میکنه و بعد از او از ماشین میکشیمش. گندمم از ماشین کشیدم، فقط 1-2 سر ماشین دادمش تا یک کمک جوکوی شود. لوبیا و نخود تقریبا من 15 دقیقه جوش دادم در مساله که جور کردم. حالا نرم شده. این وقت رسیده که من گندم که از ماشین کشیدم جوکوی کردم اندازم
سر دیگه بسته کرده تقریبا بر مدت 20 دقیقه میمانم که گندمم خوب پخته شده و بعد از او بر شما نشان میدم چطور میشه. ما باید بگویم که درجه حرارت در میدیم موندیم، در بسیار بلند درجه حرارت نمیمونیم به خاطر که زیر دیگ نسوزه. انشالله بعد از او بر شما نشان میدم. تقریبا 25 دقیقه ما دیگه بخار در بخار ماندم که امو گندم که انداخته بدم خوب پخته شده. این نشان میدم که گندم پخته شده به این شکل. دوستای عزیز، ما قبلا پاچه را در دیگ بخار برای تقریبا مدت 50 دقیقه بخار داده بودم و این خوب نرم ساختیم به خاطر که نمیتونستم همزمان امرای گندمی ها پختش کنم. اینالی مکمل پخته شده و گندم ما و امرای موادای دیگه پخته است. وقتی رسیده که نال من می پاچه را در داخل دیگ خود مندازم و تقریبا به مدت 11 دقیقه در دم میمانم و بعد از او میکشم به شما. پاچه را در بین امی دیگ انداختم. اینالی را بر 15 دقیقه سرش بسته کرده و به حرارت بسیار ملایم میمانم که دم بگیره. دوستای عزیز، بر 15 دقیقه ما ماندم که دم بگیره. حال مکمل پخته شده. این حال ما در غوری میکشم و باز بر شما نشان میدم که چطور آمده. دوستان عزیز و بینندگان گرامی، این بود غذای امروز که بر شما پخته کردم که البته نام از غذا کوچک است. امیدوارم که از ویدیوی من خوشتان آمده باشه و از دیدنش لذت ببرین. انشالله این را پخته کنین و استفاده کنین و همراه فامیلای عزیزتان نوش جان کنین. و غذای کوچک همراه ترشی، همراه ماست، همراه نان خانگی میتونین نوش جان بکنین. و اگر شما خواسته باشین ویدیوی نان خشک، نان افغانی و ترشی افغانی را الان که در آخر ویدیو خود میمانم براتون. و بازم تشکر میکنم از همگی شما که ویدیوهای ما را سابسکرایب میکنین، لایک میکنین و از کامنت میگذارین. امیدوارم ما را سپورت کنین. ان شاء الله تا ویدیوهای بعدی همه شما رو با خدا میسپارم. خداحافظ.